مجموعه تاریخ ایران. تو قسمت قبلی به این پرداختیم که اعراب پس از حمله به مناطق مختلف ایران و تصرف اون مناطق با گرفتن جزیه از ایرانیان به دنبال ثروت‌اندوزی و کسب قدرت بودند. در این قسمت میخوایم به انگیزه و علت شروع حملات اعراب به ایران و همچنین دلایل گسترش و مقاومت‌های مردمی بعد از حمله اعراب بپردازیم. طبق اسناد تاریخی موجود از جمله دست‌نوشته‌ها و نامه‌نگاری‌های به جا مونده در موزه‌ها و مراکز تاریخی و تحقیقات و تألیفات مورخین، حمله اعراب به ایران چند دلیل عمده داشته، اما بیشتر از این که حمله اعراب به ایران برای گسترش اسلام باشه، همونطور که قبلا هم اشاره شد، برای کسب ثروت و زمین بوده. فقر، گرسنگی، تغییرات اقلیمی و کم آبی تو بازه زمانی صدر اسلام در عربستان و همچنین عربگرایی از دلایل حمله اعراب به ایران بود. تعریف و تمجید کاروان‌های تجاری که از ایران به مکه واسه تجارت می‌رفتن، از ثروتمند بودن و شرایط بکر آب و هوایی اونجا و به نوعی از بهشت ایران برای بادیه نشین‌های عرب و همچنین قولی که سران عرب به سربازاشون درباره گنج خسروان و قیصران میدادن رو هم باید به دلایل حملهشون اضافه کرد. بعضی از مورخین مثل توماس نوبل، هورانی، روتون و زرینکوب هم معتقدند که یورش و غارت در میان اعراب مرسوم بود و یه جورایی تو خونه خیلیشون بود. بعد اینکه اسلام خشونت رو بین مسلمانان ممنوع کرده بود، اعراب به یه روزنه جدید برای بروز این خشونت سنتی نیاز داشتن. در واقع ارسال خیلیشون به سرزمین‌های خارج از عربستان باعث محدود شدن درگیری‌های داخلی تو درون جامعه می‌شد. چون اینجوری دیگه از کاروان‌های داخل عربستان غارت نمی‌کردن و به سرزمین‌های دیگه یورش می‌بردن و اونجا رو چپاول می‌کردن. علاوه بر همه مواردی که اشاره کردیم، علاقه طبقه حاکم مکه به گسترش دادن شبکه تجاریشون هم از جمله دلایل حمله به ایران به شمار میاد. به طور کلی باید گفت که انگیزه اولیه حمله اعراب به بین النهرین یا همون میان رودان که عراق امروزی میشه و در اون زمان یعنی حدود 633 بعد میلاد جزو استانهای ایرانی هم‌مرز با عربستان بود، فتح اونجا یا حکومت کردن بر اون سرزمین ها نبوده، بلکه راهزنی، غارت، چپاول و کسب غنایم بوده. انگیزه گسترش اسلام در واقع تو مقاطع بعدی به وجود اومده. مورخ‌ها دلایل مختلفی را برای سقوط ساسانی‌ها بیان کردند، از جمله درگیری مذهبی و طبقاتی، فقدان حمایت مردمی، درگیری میان اشراف، بی‌ثباتی سیاسی، هزینه درگیری‌های طولانی و ناموفق اون زمان با امپراتوری روم شرقی، اپیدمی طاعون، آشفتگی مربوط به جانشینی تخت پادشاهی، ظهور دین جدید اسلام، اختلافات میان طبقات جامعه و عدم هماهنگی میان اونها، باور ایرانی‌ها به سرنوشت و پذیرش شکست، وجود پیروان فرقه‌های غیر زرتشتی و مسیحی‌ها که در دفاع از معابد آتش و خانواده ساسانی اخلال ایجاد می‌کردند و از این قبیل. حمله اعراب به امپراتوری ایران تو سال 633 میلادی با حمله به شهر هیره در میان رودان یا همون بین النهرین شروع میشه و حدوداً 20 سالی طول میکشه تا حکومت ساسانیان با مرگ یزدگرد سوم به طور کامل سقوط کنه. تو این مدت 23 جنگ در میگیره، هم در حین حمله و هم بعد از حمله اعراب به امپراتوری ایران.
اونها بیشتر با نگاه پان عربیسم همیشه به دنبال تحقیر ایرانیا بودن و دقیقاً به همین خاطر برای ایرانیا از لفظ عجم استفاده می‌کردن که تو گویش عربی به معنی گنگ زبان و من و من کننده است. ساده تر بگیم این لفظی تحقیر کننده در زبان عربی تا اعراب برتری سیاسی و اجتماعی خودشون رو به رخ بقیه بکشن. در جریان حمله و بعد از فتح شهرهای مختلف توسط اعراب، زنها و دختران ایرانی از دست اونها در امان نبودند. زرینکوب از مورخین ایرانی می‌نویسه فاتحان گریختگان را پی گرفتند. کشتار بیشمار و تاراجگیری به اندازه‌ای بود که تنها 300,000 زن و دختر به بند کشیده شدند. 60,000 تن از آنان به همراه 900 بار شتر از زر و سیم بابت خمس به دارالخلافه فرستاده شدند و در بازارهای برده فروشی اسلامی به فروش رسیدند. با زنان دربند به نوبت همخوابه شدند و فرزندان پدر ناشناخته بسیاری بر جا نهادند. رفتاری که در زندانهای جمهوری اسلامی هم در این سالها به وفور دیده شده. طی سالهای اشغال سرزمین ایران به دست اعراب، تو مقاطع مختلف ایرانی‌های به سطوح اومده از رفتار تحقیرآمیز اونها دست به اعتراض و قیام می‌زدند. این قیام‌ها دلایل مختلفی داشت، از پرداخت جزیه و خراج و مالیات‌های سنگین گرفته تا بیگاری برای زمیندارای عرب که به زور شمشیر زمین‌های ایران رو غصب کرده بودند و حتی بهره‌گیری از ایرانی‌ها در صفوف مقدم جنگ با سایر دشمنان مثل رومی‌ها برای کشته شدن. رفتارهای تحقیرآمیز اعراب نسبت به ایرانی‌ها رو حتی میشه تو متن نامه‌نگاری‌های خلفای عرب طی سالیان مختلف به وضوح دید. به عنوان مثال بخشی از نامه معاویه به والی بصره. معاویه در اون نامه میگه: بدان که تو نمیتوانی بر ایرانیان حکمرانی کنی بدون آن که سیاست مشتاهنین را به صورتی که خلیفه عمر ابن خطاب اجرا می کرد اعمال کنی. باید با نهایت سختگیری با ایشان رفتار کنی، نفس آنها را ببری و تحقیرشان کنی تا دیگر نتوانند سر بلند کنند. تا آنجا که میتوانی درآمدشان را کاهش ده تا نتوانند سد جوع کنند و چنان گرسنه باشند که به اندیشه عصیان نیفتند. آنها را به خطوط مقدم جبهه اعزام کن تا هرچه بیشتر در معرض ضربه های دشمن باشند. باز هم به تو تکرار می کنم آنها را به زیر بکش، تحقیرشان کن و تقاضاهایشان را اجابت مکن، حتی اگر مشروع و قانونی باشند. خیلی واضح و آشکار میشه نوع رفتار جمهوری اسلامی در برخورد با ایرانی ها رو تو همین متن نامه دید و به بیگانه بودن سران این حکومت نسبت به سرزمین ایران پی برد. ملتی که تاریخ خود را ندونه محکوم به تکرارشه. برای اطلاع از ویدیوهای بیشتر در این زمینه و برنامه‌های دیگه پیشنهاد می‌کنیم کانال یوتیوب گلوری رو سابسکرایب کرده و زنگوله نوتیفیکیشن رو روشن کنید. ارائه از گلوری انترتینمنت، تقدیم به جوانان آزاده و مردم خوب ایران.